در حدیث شریفی از امام صادق علیه السلام، چقدر این حدیث عجیبه، چقدر عجیبه. میفرماید آسمانی که ستاره ها در آن هستند آسمان اول است، یعنی آسمان دنیا، آسمان ستاره ها. دیدین طول عرض کردم خودم 27 میلیارد سال نوری. بعد میفرماید همه این عالم مادی در مقابل کرسی، الله اکبر، الله اکبر، میگه همه این هستی که شما میبینین در مقابل کرسی که حلقة فی فلات، مثل انگشتری است در وسط همه هستی، همه این آسمان ستاره. نظام آفرینش دارم اینو عرض میکنم. بعد راوی تعجب کرد، گفت آقا جان مثل انگشتر در بیابان؟ حضرت فرمود صبر کن، کرسی در مقابل عرش که حلقة فی فلات. کرسی که ما نمیدونیم چیه، در داخل عرش باز مثل انگشتری است در یه بیابان بزرگ. عرش. اون وقت پروردگار متعال نسبتش با این عرش چیه؟ الله اکبر. الرحمن علی العرش استوی. بعد کل آفرینش که داخل نظام آسمان ها و زمین اینا داخل این پدیده است، میگه من توجهی به اون ندارم. اما جوان وقتی به تو میرسه این خدا، میگه به این توجهی ندارم. به تو میرسه میگه واصطنعتک لنفسی، تو رو برای خودم ساختم. بشر تو چی داری که این خدا به این آسمان و زمین توجه ندارد؟ میگه این آفرینشش آفرینش طفیلیه، برای تو خلق کردم. به تو میرسه میگه تو رو برای خودم ساختم. بشر با خودت چی کار کردی؟ کجا گم شدی تو؟ کجا وجود تو ببین، آیا حس میکنی اون چیزی که خدا بگه اینو برای خودم ساختم؟ پس یه بعد عرشی داری ناشناخته است، برو دنبال اون. نقطه شروع داستان همینجاست. واصطنعتک لنفسی، تو رو برای خودم ساختم.